سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. همین اول کار یه نکته‌ای رو بهتون بگم که نگرانی احتمالیتون رفع بشه. این روزا اگر احساس کردید یه جسم خارجی خیلی زمخت وارد لباستون، به خصوص لباس زیرتون شده و داره هی وول میخوره و اذیتتون میکنه، هیچ نگران نباشید. سوسک و مارمولک و هزار پا نیست. بیماری پوستی هم نیست. این کله مبارک مسئولین محترم نظام مقدسه که از هفته گذشته بیش از پیش فروش کردن توی تنبون مردم و قراره از این به بعد فروتر هم بره. نمایندگان مجلس راه اندازی سامانه رصد، پایش و سنجش مستمر سبک زندگی مردم رو تصویب کردند. یعنی تا الان خوردن و پوشیدن و دیدن و شنیدن و زاییدن مردم رو رصد نمی کردین؟ دیگه هر چی بوده از پس و پیش پاییدین؟ چی واسه پایش مونده؟ نکنه قراره توی اتاق‌ها و حمام و دستشوی خونه‌ها آخوند مداربسته نصب کنه؟ مجلس مدعی هدف از تصویب این قانون ایجاد بستر مناسب برای آینده پژوهیه. آینده؟ شما هر چیز با ارزش مربوط به گذشته بوده رو به گند کشیدید، دیگه دست از سر آینده بردارید. حداقل اون با وجود شماها خود به خود نابود میشه، دیگه نیازی به پژوهیدن نداره. بر اساس مصوبه شورای عالی انقلاب فرهنگی، شب یلدا در تقویم رسمی کشور به روز ترویج فرهنگ مهمانی و پیوند با خویشمندان تغییر نام پیدا کرد. خب این از شب یلدا. تکلیف شب جمعه چی میشه؟ شب ترویج فرهنگ فرزندآوری و افزایش جمعیت و چهارشنبه سوری به روز تکریم همسایگان تغییر نام پیدا کرد. خب حالا که دارید دست میبرید توی تقویم، اسم اون دهه فجر هم بی زحمت عوض کنید، بذارید دهه تکریم خریت. ثبت روز امر به معروف در تقویم رسمی جمهوری اسلامی در ابلاغیه رئیسی به شورای فرهنگ عمومی و وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی. اینم همین اول کار اسمش رو عوض کنید دیگه. بذارید روز جهانی پاچه‌گیری و فرو کردن سر در مقعد دیگران. وزیر آموزش و پرورش جمهوری اسلامی گفت کتاب درسی باید متناسب با جنسیت دختران و پسران متفاوت بشه. یعنی چی دقیقاً؟ از این به بعد فقط دخترها حق دارن فرمول سینوس و کوسینوس رو محاسبه کنن؟ یا نه دخترها تصمیم کبرا میخونن، پسرها تصمیم اکبر؟ وزیر آموزش و پرورش وقتی میبینه دانش آموزا زیر آفتاب نشستن، دستور میده جای مسئولا با دانش آموزا عوض بشه. چه با تدبیر. کاش این اتفاق توی دولت و مجلس و بقیه جهان میافتاد. چون اگه شما ابله‌های بی سواد میشستین رو نیمکت بچه‌ها توی دبستان، بچه دبستانی‌ها میومدن جای شما رو صندلی صدارت و مملکت داری، وضع مملکت قطعاً بهتر بود. به این نتیجه رسیدیم که پویش موشک بساز رو راه اندازی بکنیم و اهدافمون این بودش که بچه‌ها رجزخوانی بکنن و با کودکان غزه با اقتدار همدردی بکنن. از موشک بالستیک و شهاب و فاتح و قادر و شاهد و ذوالفقار رسیدیم به این؟ حداقل یک کاغذم گوله کنید بذارین تو لوله خودکار فوت کنین سمت پرچم آمریکا. یعنی پویشاتونم یکیه، یکی گشادانه تر. بابا باز به اون پویش ته‌دیگ سوخته درست کردن. حداقل بعد پا می‌شدی یه برنج آبکش می‌کردی، یه درکونی به قابلمه می‌زدی. این که دیگه کاردستی مهد کودکه. به خدا اینا دیدن نظامی حریف نمیشن، میخوان یه کاری کنن دشمناشون از خنده بمیرن. موشک ساختن ممکنه یکم خشن باشه برای
سنین کودکی. بچه‌ها کلاً ذهنیتی راجع به هیچ خشونتی ندارن، مثل بازیایی که با تفنگ انجام میدن خشمشون رو میتونن اینجوری نشون بدن. خشنم باشه ایرادی نداره. یه 2 بار بچه رو قبل از اذان میبری تو خیابون، قبل طلوع آفتاب چند تا منظره زیبا از اعدام در ملأ عام ببینه، کلا اینا رو میشوره میبره، تو روحیش هم هیچ اثری نمیذاره. اینم نمونهش. تو نامه چی نوشتی واسه اون آقایی که بده به امام حسین؟ نوشتم که داداشم که تو راه شهید بشه وقتی بزرگ شد. داداش هم دنیا نیومده آخه، همین الان میگی داداش شهید بشه. حالا اون که بچه است هیچی، ننش چه ذوقی کرده. من واقعا همینجا از همه اعضای داعش بابت این که ما به این الدنگا میگیم جاعش عذرخواهی میکنم. به خدا ابوبکر بغدادی پیش اینا دکتر هولاکوییه. باریکلا بهت، به خاطر این نگاهی که به دختراتون دادیم واقعا دست مریضات داره ها. سلام. باریکلا واقعا بهش. باریکلا واقعا که دست بالای دست و خر بالای خر بسیاره. از ننه‌ای که بچه‌شو اینجوری شستشوی مغزی میده خرتر اونیه که از این ننه اینطوری تقدیر و تشکر میکنه. باریکلا به تو در حماقت دست پرپکان رو هم از پشت بستی. از سازمان ملل سخنرانی من زبان تاریخی زمان فارسی الحمدلله. اون داره با افتخار از فارسی حرف زدنش میگه، این در جواب میگه الحمدلله. انگار که یکی از ادب و شخصیت شما تعریف کنه بعد تو همونجا در لحظه زارت بگوزی جلوش. حالا شاید بپرسین چرا نذاش واسش چتر بگیرن؟ به خاطر تواضعش یا روحیه لطیف شاعرانه؟ هیچ کدوم. چون نیازی نداره. آخونده با عمامشون چتر سر خود محسوب میشن. ما که با این اخبار و وظایف که در فلسطین داره حالی برای ما و حالی برای امت اسلامی معتقدیم باقی نمونده. دیگه حالی به ابی میمونه، احوالی به ابی میمونه. آخه حالش بده به خاطر غزه. طوری نیست حالا از سفر که برگشتی یه توکپا برو حلبی آباد و زاهدان و سیستان بلوچستان، حالت بهتر میشه احتمالاً. اجلاس سران سازمان اکو در تاشکند، ابراهیم رئیسی طی سخنرانی در این نشست دول آمریکا و کشورهای اروپایی رو به دلیل حمایت از اسرائیل پست توصیف کرد. دیگه کار گندگوز منطقه انگار از قابلمه و موشک کاغذی گذشته، میره توی کشور دیگه پیش رئیس جمهورای یه سری کشور دیگه به چند تا کشور دیگه که اون سر دنیان فوش میده بعدم در میره. ما الان یقین کدوم حزب بگیریم آقای رئیسی که این همه مشکل آفریده تو این مملکت، یقین کدوم حزب میتونه بگیره؟ بگیم از دانشگاه امام صادق حزبه، بگیم از پایداریه، بگیم کی؟ یقه حزب سیاسی خاصی رو که نمیتونید بگیرید، ولی حالا یه پیگیری از اتحادیه صنف دامداران و دامپروران بکنید، شاید یکی گردنش گرفت. نامه جمیله علم‌الهدی به همسر امانوئل مکرون. همسر رئیسی از بریجیت مکرون خواست از همسرش بخواد از مباشرت در قتل کودکان و زنان بی‌پناه فلسطینی خودداری کنه. حالا واسه شروع یه مسیج تو واتساپ به زن بشار اسد میدادی ببینی اون اصلا سین میکنه پیام تو، بعد میرفتی سراغ نامه نگاری با بانوی اول فرانسه. حالا کاش فقط بانوی ابله کشورمون نامش به بانوی اول فرانسه رو به جای کاغذ و دستمال نوشته باشه که طرف بعد خوندن ببرتش توالت کونشو باش پاک کنه حداقل. طی هفته‌های اخیر جمهوری اسلامی و حزب الله دست داشتن در حملات 7 اکتبر حماس به اسرائیل را تکذیب کرده و میگویند حتی اطلاع هم نداشتند. عجب چه تغییر فازی. فکر کنم جنگ غزه همینجوری پیش بریم برادران ارزشی کم کم تیشرت I love you USA بپوشن بریزن تو خیابون پرچم فلسطین و آتیش بزنن بگن ما اصلا از اول طرفدار اسرائیل بودیم. جمهوری اسلامی ایران درباره فلسطین حمایت همیشگی آن ادامه داره. حمایت معنوی و سیاسی و دیپلماسی و همچنین حمایت مالی و مادی و نظامی. بله جمهوری اسلامی که اصلا سمبل مقاومته، همیشه از مقاومت حمایت کرده، به خصوص وقتی بحث مقاومت در برابر فهمیدن مطرح باشه. سخنگوی وزارت امور خارجه گفت در حالی که در اطراف بیمارستان‌های جهان علامت بوق زدن ممنوع است می‌شود، باید علامت‌های جدیدی برای بیمارستان‌های غزه و جنایات رژیم صهیونیستی ابداع شود. حمله با موشک و گلوله‌های تانک به بیمارستان‌ها ممنوع.
پس لطفاً شما هم تو کشور خودمون زیر تابلوهای لطفاً حجاب اسلامی رو رعایت کنید یه تابلوی خطر حمله حیوانات وحشی هم بزنید که مردم از گشت ارشاد و سطل ماست و اسیدپاشی در امان باشن. یکی از مقامات حاکمیتی اتفاقی واسش نمیفته، اونی که بمب میخوره مردم ایرانه، اونی که از بین میره مردم ایرانه. نگران از بین رفتن مردمی؟ اون که نیاز به بمب نداره. یه حوزه علمیه قم هست کار سطح اوپنهایمر رو میکنه. خیال جمع. مردم ایران از هزینه دادن روی این موضوع خستن، از سیاست دولت ما در مورد این که تلاش میکنه از فلسطینی هم داغ‌تر باشه، از این خستن؟ بله مردم، ولی تازگی ها خسته نشدن ها. 5-6 سال پیش هم خسته بودن. منتها اون موقع شما چون به عنوان مالکش اعظم مشغول فعالیت بودی خستگی مردم رو نمیدیدی. ما افتخار میکنیم که به خاطر فلسطین تحت فشاریم. این افتخار ماست. ما خودمون انتخاب کردیم که جور دیگه ای زندگی کنیم. بله. فشارش مال مردم، افتخارش مال شما. اینم حکایت اون یاروئه که زمان جنگ زنگ زد رادیو گفت اگه صدام 100 تا موشکم بزنه به قلب تهران ما از جامون تکون نمیخوریم. موجی پرسید از کجا زنگ میزنی؟ گفت شیراز. آخه تویی که یه چوس فشار آوردن که با ریش پروفسوری نری تو مذاکره از فرداش نیم متر ریش گذاشتی، تویی که کیهان یه تیس میزد 3 روز میافتادی رو ویلچر، حرف از افتخار مفتخار نزن خواهشن. اگه کسی خسته شده شماهایید، اگه اتفاقی بیفته اونی که فرار میکنه شماهایید. این مردم امتحانشون پس داده، اونی که کم میاره شماهایید. بله مردم که موضعشون واضحه، انقدر هم در شعارهای مختلف اینوری و اونوری بهتون یادآوری کردن که تا دسته رفته تو ضمیر ناخودآگاهتون، تا جایی که رو آنتن زنده هم اعتراف میکنیم. مردم ایران با اختلاف از همه دنیا بیشترین حمایت از رژیم صهیونیستی رو کردن. از کی حمایت کردن؟ بیشترین حمایت از رژیم صهیونیستی رو کردن. بله، و این دومین بار در چند روز اخیر بود که تلویزیون به جای پخش اعتراف اجباری معترضین اعتراف سهوی مالکشای خودش رو پخش کرد. اولیش این بود: گروگان‌هایی داریم که ظرف نیم ساعت 1 ساعت اون گروگان‌ها رو از بین میبریم. شما مگه گروگانگیرید؟ گروگانگیری کار تروریستاست. شما که میگین تروریست نیستین. منظور من از گروگان‌هایی که در منطقه داریم اول خود رژیم صهیونیستیه و بعدم پایگاه‌های نظامی آمریکا در منطقه است. آها، گفتی گروگان داریم، اونا رو میگفتی که نداریم. نه مال، نه کش. اسم خودتونم گذاشتید محور مقاومت، بعد واسه یه گندگوزی ناشتا اینجوری به مال کشی میافتین. باز حداقل بذار 2 روز بگذره از زری که زدی، چون همه که میدونن شما نیم قرن 80 میلیون ایرانی رو هم گروگان گرفتین. احمد جنتی رئیس مجلس خبرگان و دبیر 97 ساله شورای نگهبان برای انتخابات مجلس خبرگان ثبت نام نکردند. اینم شد خبر. عدم ثبت نام احمد جنتی واسه مجلس خبرگان چه جذابیت خبری داره؟ باز اگه خبر ثبت نامش واسه مجلس مردگان بود یه چیزی. ورزشکارای سازمان یافتش در این 8 ماه 1,100,000 نفر هستش. چطوری میشه؟ در شهرستان شهر؟ بله در شهر چقدر جمعیت داره؟ در حدود 55,000 نفر. دست چیش خیلی عجیبه. چیش عجیبه. این بابام از همون روش که تعداد شرکت کنندگان انتخابات و راهپیمایی 22 بهمن و نظرسنجی‌های صدا و سیما رو میشمارن استفاده کرده برای شمردن ورزشکارای شهرشون دیگه. 108 تا روستا داره. به من که آماری دادن اشتباه دادن. حالا قبولم نمیکنه. حرف خر یکیه. ولی خب حقم داره. آمار بهش دادن، عقل و شعور و سواد که بهش ندادن. یه اصلاحی آقای مجدهی دارن. بینندگان عزیز 1200 نفر بیمه شده هستش. بله، از 1,100,000 نفر رسید به 1200 نفر. البته تقریبی درست گفته بود دیگه، 1000 برابر بیشتره. اون 4 میلیون مسکنی که پرپکان قول داده بود بسازه رو مگه همینجوری بشماری درست در میاد. تو مسائل اقتصادی همه ناله میکنن. قدیم ها اگه یه نفر ازدواج میکرد، اینکه یه اتاق تو خونه پدرش بهش بدن، یه خونه اتاق 12 متری، این احساس خوشبختی میگه. آخه تو مملکت آخوندی تو خونه 120 متری هم نمیشه احساس خوشبختی کرد، چه برسه به اتاق 12 متری. الان میگم برو تو خونه 50 متری، میگه کوچیکه.
بدبختی اینجاست که انتظار دارید توی اون خونه 50 متری به ازای هر 1 مترش واسهتون یه بچه هم تولید کنن. 5 تا کتلتی بخوابوننشون رو هم دیگه. من خودم ایتالیا بودم، آشنا هستم تو انگلیس، فرانسه، آلمان، ایتالیا، جاهای دیگه ازدواج که میکنن تو خونه 25 متری شروع میکنن زندگی مشترکشون با وسایل دست دوم. حالا باز همین که میتونستن ازدواج کنن و وسیله دست دوم بخرن خوبه. الان تو ایران شما یه کاری کردین پسر 35 ساله نهایتاً میتونه با صابون حموم باباش وارد رابطه بشه. یه توری 2 متری میندازه از سرش به پشتش، معلوم میشه خانم عروسه. میرن کلیسا، نه شام میدن، نه نهار میدن، نه شیرینی میدن. یه طناب به دم ماشین بسته، چند تا قوطی کمپوت خالی. ما گل ماشین عروسمون از هزینه عروسی اونا بیشتره. فکر کنم اینو یکی برده حلبی آباد گفته اینجا ایتالیاست، وگرنه این توصیفاتی که این میکنه واسه گزارش‌های حمید معصومی نژاد هم قفله. پیشرفت خیلی داشتیم، بعضیا پیشرفت‌ها رو میخوان نادیده بگیرن. میتونید چند تا مثال بزنید از پیشرفت‌ها؟ مثال؟ این همه مثال هست. خودش، رفیق رفقاش، آخوندا از روزخونی قبل انقلاب رسیدن به مملکت‌داری بعد انقلاب. پیشرفت از این واضح‌تر؟ دانشگاه هاست. کل ظرفیت دانشگاهی ما 120,000 تا بود، الان رسیده به 5 میلیون. تعداد اساتید ما بیش از دانشجویان قبل از انقلاب. آخه قبل انقلاب امثال سعید حدادیان و امیرحسین ثابتی رو به عنوان مأمور آبخوری دبستان هم نمیذاشتن، چه برسه استاد دانشگاه. حالا سازمان‌های بین‌المللی هستن اومدن راجع به تنبلی اجتماعی بررسی کردن، نتیجه‌ای که گرفتن اینه تنبل‌ترین مردم دنیا ما ایرانی‌ها هستیم، بعد بقیه مردم دنیا. نه، مردمی که 2 شیفت 3 شیفت در روز کار میکنن، تازه تو راه برگشت از کارشون هم یا مسافر میزنن یا دست فروشی میکنن تا کرایه خونهشون جور بشه، بعد یه مفخور بی سواد میاد بهشون میگه تنبل، صبورترین مردم جهانن، نه تنبلترین. اگه نه تا الان خشتک تو و محتویات داخل خشتک تو تا گردن جر داده بودن. حالا اگه بخواد پوشش آزاد باشه، هر کی خودش تصمیم بگیره. یه مردی خواست بره جلو دبیرستان دختران لخت مادرزاد. تو کدوم فیلم پرنی زندگی کردین شماها؟ اصلا چرا یه نفر بخواد لخت مادرزاد بره جلو مدرسه دخترونه؟ شما خودتون تصمیم نگیرید لخت مادرزاد برین خونه با جناقتون؟ من قول میدم مردم عادی لخت نرن جلو مدرسه دخترونه. بابا شما 6 کلاس سواد خوندی، دکترا داره، سواد آکادمیگری بلد باشه، جدول ضرب و وزیرش وقتی توضیح میده نه. حالا جدول ضرب بلد نیستن، بگه 7-8 تا شاید نتونن جواب بدن، مهم نیست. ولی به جاش اگه ازشون بپرسی با کدوم پا باید رفت تو مسترا، 3 سوته جواب میدن. رئیس جمهور قرار نیستش که لگاریتم بگیره از چیزی، ولی 14.1% باید بلد باشه. ده آخه مشکل فقط ریاضیش نیست، از کل زبان و ادبیات فارسی هم فقط ای مگس عرصه سیمرغ رو بلده. حافظم که زده رو دست همه اینا، همین حافظ خودمونا، همین لسان الغیب شما که تو نمیشناسیش. حافظ رو نمیشناسن مخاطبات؟ خب نبایدم بشناسن، اگه میشناختن که پا منبر آخوند نمیشستن. اینقدر امروز هنر و هنرمند در جامعه ما تحصیلات مرجع تقلید خرش بچند. خب این نشون میده که مردم خودشون شعور و فهم دارن و احتیاجی ندارن عقلشون رو بدن دست امثال تو ابله خرسوار. خلق الله نادونی که عقلشون رو سپردن به دست یک خواننده یا عقلش سپرده به یک دونه هنر پیشه. 2 ساعته داری اون بالا ور میزنی، هنوز نفهمیدی اون کله خر رو که میبری بغل صدات قطع میشه، بعد از عقل و شعور خلق الله ایراد میگیری؟ خلق الله از هر بی سر و پای معتاد ناشسته نجس تبعیت فکری میکنه. به کی بریم این دردمونو ما بگی؟ خب این فقط نشون میده شما آخوندا از هر بی سر و پای ماتحت ناشسته‌ای بی سر و پاتر و ماتحت ناشسته ترید که کسی ازتون تبعیت فکری نمیکنه. و از احکام روزمره مورد از رفتن مستر احکام استبرا و آب کشیدن مقعد بلد نیست. شما از مملکتداری و سیاست و اقتصاد و فرهنگ و هنر بکشید بیرون، برگردید سر همون تخصص مسترایی خودتون. من قول میدم مردم هر بار رفتن توالت اصلا کونشون رو بدن مستقیم شما آخوندا بشورید. خوبه؟ بوده میگه از این فیلم هاست که توش سناریوش توش مسئله عشق و عاشقی و دختربازی از این نیست، اصلا نیست. دختربازی نباشه؟ خب چه سناریویی بذارن جاش؟ با جناقبازی؟ از اول
کلاس پیش دبستانی تو کله بچه من تو میشه دیوان حافظ و اشعار مولانا. والا حافظ بنده خدا خودش از همون اول صراحتاً توی شعراش به عرقخوری و زیدبازیش اشاره کرده. خود شما زورزورکی از توش مفاهیم الهی کشیدید بیرون. با پول سهم فقرایی که میرن پول تو حرم امام رضا میندازن، سعدی و حافظ و مولوی و چنین با بهترین ورق و کتاب روغنی چاپ میکنن. والا اون پول نفتی که هیچ ربطی به حرم مرم نداره رو اینا خرج غزه و فلسطین و لبنان میکنن. بعد با پولای داخل زری بیان برن دیوان حافظ و سعدی چاپ کنن. اسکلی؟ مثل مولوی مثنوی و مولوی که اصلا یه آدم گمراهی که ببینید شبهای جمعه در قونویه مجلس رقص و سماع داشت. والا اینایی که گفتی بیشتر میخورد یکی از دافای اسمی تهران باشه که پنجشنبه شبا تو اکسپارتیای کردان شیک میزنه، نه جلال الدین محمد بلخی معروف به مولانا. والا به خدا. در سده چندم چیزمیزیان بود که چنگیزخان مغول برای نابودی فرهنگ و تمدن ایران به سوی مرزهای آن لشکرکشی کرد. بریم نوروز باستانیشون رو نابود کنیم. حمله! طبق مصوبه جدید مجلس از امسال به جای 7 سین 7 کین داریم. خب این از کین اول، کتلت. خب اینو انگار قبلا نابود کردن، اشکالی نداره. میریم برای چهارشنبه سوری. حمله! خب زین پس به جای مراسم چهارشنبه سوری مراسم پرچم سوزی رو داریم. از روی پرچم های آتیش گرفته میپریم و میگیم مقاومت من از تو، استکبار تو از من. حاجی پشمام، اینجا رو که قبل از ما به فنا دادن. بریم سراغ 13 به در. حمله! خب برای مبارزه با فرهنگ خرافه پرستانه غیر علمی و غیر عقلانی 13 به در، به مناسبت روز طبیعت اومدیم برای بیلاسازی در دل جنگل های سرسبز مازندران. جهت مقاومت فونداسیون بلند صلوات. ای بابا بازم دیر رسیدیم، چیکار کنیم؟ شب یلدارم که قبلا ترتیبشو دادن. بریم موسیقی و سرودای ملیشون رو نابود کنیم. حمله! سلام فرمانده، سلام به اون نسل اسیر درمانده. بابا برادر چنگیز خان. حاجی شما که چیزی برای ما نذاشتی؟ هان؟ خب بیا شکوه جانو ببر، ما قرار شده دیگه شکوه نداشته باشیم. شکوه جان یه دقیقه بیا اینجا. یا خدا اینا دیگه چه وحشیایی بودن، استرس گرفتیم والا. خدا یا خودت رحم کنین ارزشی ها به همون حمله نکنن مغولستان. چیز میز چیز میزا، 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 چیز میزا. احوال شما چطوری شدی جان؟ خوبی؟ چه خبرها؟ والا خبر که به هر حال جمعه شبه و چی بود اسمش؟ جمعه شب بود؟ جمعه شب درسته. اون شب جمعه بود عوض کرده. قراره شب جمعه بود. شب جمعه رو قرار عوض بکنن بذارن شب یا حالا روز عروس شروع میکنن یا طرفای ظهر، چون پنجشنبه میشه روز و شب ترویج فرهنگ فرزندآوری و افزایش جمعیت. امروز چی میشه؟ میشه روز بعد از روز ترویج فرهنگ آوری و فرهنگ آوری چیه؟ نه فرهنگ اصلا هیچ جوری این فرهنگو نمیاره. فرهنگ آوری نیست. فرهنگ ترویج چیه بالاخره این؟ آخه این مشکلش همین اینجوری که ببین فقط گفتنش که مسئله فقط برای من و تو و مثلا آدمای دیگه که ایجاد نمیکنه که خیلی‌ها دچار مشکل میشن. مثلا الان شب یلدایی اسم الان چی بگیم؟ شخماتی که گذاشتم واسه چیه؟ شب چی بود؟ ترویج تکریم هندوانه. اینا بعد نبوده تکریم هندوانه. نه صبر کن. حالا باز به هر هندوانه رو پاره میکنن دیگه. دوستی و غیر کمر نه بابا نه شب هم نیست، روزه. آره میگه روز ترویج
نه احترام به خانواده و تکریم خویشاوندان. یه دقیقه نگاه کن ببین اسمش چیه دقیقا. من درست چون ببین این بگم مسئله دیگه. خیلی جدیه. الان من تازه مشکلشو پیدا بکنم بهت میگم مسئله کجاست. چی اسمش؟ روزه. اولا که روز اصلا روز میگم از صبح شروع عوض شد. از صبح شروع کنم. روزه ترویج فرهنگ مهمانی و پیوند با خویشان. خب اینو الان شما بچه‌ها به عنوان موزیسین اگه احیانا یه دفعه یکی بهتون بگه امشب شب یلداست و مثلا آخ تو شب یلدای منی، اینو محبت کنید با اسم جدید ببینید میشه اجرا کرد. با هند نه ببین من الان بهت میگم کاری نداره. ببین آخ تو روز ترویج فرهنگ مهمانی و پیوند با خویشان منی. تمرین کنید بچه‌ها. تمرین کنید. نه ببین آخه ببین سیامک جان تو داری اشتباه می‌کنی، متوجه نمیشی. اینا تلاششون این بوده. این اسم شب یلدا خب کوتاه دیگه. یلدا اینقدر که بیشتر نیست. خب در صورتی که این اصلا شب به درازیش معروفه و اگه قرار باشه انقدر باشه که دیگه مورد توجه قرار نمیگیره. برای همین یه اسمی رو براش انتخاب کردن که به درازیش بخوره. ولی مشکل اینجاست که مردم این درازی رو فقط برای حواله دادن به خودشون استفاده میکنن و هیچ جوری این اسم رو به کار نخواهند برد. چهارشنبه سوری چی بود؟ تکریم همسایگان روز یعنی همون کاری که نمیکنن، یعنی از صبح از یک ماه قبلش تکریم همسایگان رو به جا میارن و یه جوری یه کاری میکنن که دیگه مثلا همسایه در واقع به تکریمشون هم نیست و حالا این آخ شب یلدای منی رو اجرا کنیم ببینیم چجوری میشه. یه کوچولو ببینیم چجوری میشه. میشه؟ آره حاضر. روز ترویج فرهنگ و مهمانی و پیوند با خویشان منی. بخون دیگه. الهی آخ تو بقیشو روز ترویج فرهنگ مهمانی و منی. آخ تو روز ترویج فرهنگ مهمانی. نمیشه متاسفانه. ما تلاشمون رو کردیم و اینا در واقع همونجوری که قبلا هم اشاره کردن هدفشون نابودی فرهنگ و هنر و کلا هر چیزیه که یعنی یه چیزی گفتن نشه با شعر درست کرد. گفته مثلا بیاد یه تیکه باشه، نه یه تیکه ممکنه دو تا. ببین من تا وسطش رو رفتم نمیشه. اینا باز ادامه داده بودن که نشه چپوندش توی آهنگ تا همون صبح یلدا طول می‌کشه. آره تا همون صبح یلدا بعد بشینن فکر کنن که واقعا این شب دراز به کجا ختم میشه. خوشحالی خانم که سورپرایز داری. آره سورپرایز. حداقل کلمات انگلیسی رو همونجوری بگیم که تو هفته پیش همه رو سورپرایز کردی. چجوری؟ نذاشتی من یا خواننده مثلا بیارم. حالا من این هفته یه سورپرایز دارم برات. جدی؟ آره ببینیم. برای مهمون سوژه‌ها؟ بله. ببینیم که عزیزترین سوغاتیه غبار پیراهن تو عمر دوباره منه دیدن و بوییدن تو نه من تو رو واسه خودم چه صدایی چه اجرایی. بازیستا با این اجراش وایرال شد. آره ویدیوشو من زیاد دیده بودم. حالا امیدوارم به زودی بتونیم بیاد تو برنامه باشه. امیدوارم که بتونی کارو بکنه و ببینیمش توی برنامه حتما. چه خبر شده جون؟ عالی، همه چی عالی. مهمونامون تو دف هم میزدی آره؟ قدیما جوان که هستی جوانی در کودکی دف میزدی در کودکی دف میزدی. ما زنای هنرمند که موزیسین هستن، نوازنده های چیره دستی هم هستن کم نداریم که یکیشون هم امشب مهمون ماست. آهنگساز، نوازنده کار درست، خواننده، شاعر.
خوش اومدید. مرسی. خیلی ممنون. لطف کردی اومدی. صفورا اصلا یکی از معضلاتش که تقریبا به اندازه 2 صفحه A4 برای همین ما نوشته بود که من زبان فارسیم خوب نیست و چه مشکلاتی دارم. تو چند تا زبون صحبت میکنی؟ 4 تا زبون صحبت میکنم. 4 تا زبون صحبت مثل بلبل. مثل بلبل. وقت نگران اینه که توی مصاحبه فارسی نتونه درست فارسی حرف بزنه و میدونی چرا؟ برای اینکه خیلی برای من خودم بتونم بیان کنم مهمه. ارتباط برام مهمه. برقرار کردن درست ارتباط. دقیقاً. بعد چون همیشه با خواهرم بودم، با آبجیم بودم وقتی مسابقه ایران که آبجیزها چرا آبجی شدن؟ یه دفعه چرا از جمعشون چرا؟ دیگه زندگیه. بعدش هم اختلاف سنمون زیاده، مرحله‌های مختلف زندگی، کارهای اون دوست داره یه کاری بکنه، من یه کاری بکنم. بعد دیگه موقعش بود که یه مدتی جدا شیم، ولی هم داریم با هم کار میکنیم. یه روز که با دو چرخه باز میداد جلوی او، باباش سرش تا کشید انقدر تو نرا حیوون، دختر همسایه با دوستاش بهش خندیدن، خوشبختانه عشقشو این بار دیگه ندیدن. ملودیا رو مثل که نه، من موزیک می‌نویسم، شعرهای فارسی ما هنوز ملودی می‌نویسم. شعرها رو ببخشید. چون فیوریت پوئت منه. یعنی انقدر دوست دارم کارشو که ولش نمی‌کنم. میگم بازم با اینکه گروه خودم رو شروع کردم دوست دارم تو شعرها رو بگی. این جدایی که با ناراحتی و بحث و جدل و اختلاف موامونو کشی و نه اصلا نه، خیلی آرامش بخش با صلح بود. با صلح و صفا. خب خوبه. شاید یه خورده پسیو اگریسیو ولی نه، میخوام ببینم با ناراحتی بوده یا مثلا توافقی بوده؟ اصلا هیچ. ما همیشه میدونم با هم خواهرای خوبی هستین و خیلی همدیگه رو دوست دارید و اینا رو میدونم. آره دیگه. اونایی که نمیدونم میخوام بدونم. همه چی خوب و خوش. آره همه چیز خوب و خوش. همه عالیه و مهم اینه که در کنار هم بتونید بازم کارهای فوق العاده ای رو ارائه بدین، چون مرسی. سال هاست که شما کار میکنید. یعنی برای ایرانی ها به خصوص برای زنان ایرانی شما تازه مثلا 1-2 سال اخیر نیست که کارهای مختلف رو اجرا کردین، کارهای فوق العاده باحال و موندگاری رو دارید که آدم آره گوش میدادیم آهنگ‌های قدیمی. اولین بار بود، میدونی واقعا من خاطره دارم 2 تا خواهر با هم روی صحنه انقدر با اعتماد به نفس شعرهایی که برگرفته از اجتماع، حال و هوای خودمون، زنای اون موقع. آره خیلی دو دستی میدم خودمو به دست تو شهامت، فقط یکم دیگه میخوام دوام و استقامت، گذشتم از مرز حراس، ترسی وجود نداره، تنها دلیل موندنم غرور و اعتباره. سبک موسیقی شما سبک متفاوتیه و بله. تو انگلیسی هم بهش میگن نیش مارکت دیگه، یعنی یک بخشی از جامعه رو در نظر میگیره. فیدبکی که گرفتین، بازخوردی که از کاراتون میگرفتین از جامعه چه جوری بود؟ خب اول وقتی ما شروع کردیم واقعا نبودن زیاد گروهایی که و این قبل از اینکه یوتیوب مثلا بزرگ شو بگیره. یوتیوب تازه شروع شده. آره دقیقاً. برای همین اصلا دلیلی که شروع کردیم این بود، برای اینکه من داشتم راه موسیقی خودم رو میرفتم، ولی همون سنی بودم که داشتم چیزای جدید کشف میکردم، موسیقی رو کشف میکردم، میدم چرا نداریم، چرا نیست، چرا بیشتر خانم نیستن رو صحنه، چرا مثلا سبکای متفاوت نیست با شعر فارسی و این و اون بازی خواهرانه ما اصلا این راهو باز کرد که آبجیز رو شروع کنیم. و در اون زمان خب فیدبک خیلی اون چیزی که به ما میرسید مثبت بود، برای اینکه خیلی براشون جالب بود، ولی خیلی هم براشون مثلا خنده‌دار بود. البته ما خودمون طنز دوست داریم که طنز باشه، شعرش طنز ولی خب بعضی مثلا فکر می‌کرد مثلا
بهمون میخندیدن به جای اینکه باهامون بخندن. ولی خب اینم برای ما مهم بود که بخندن. قرار نیست که همین که میخندیدن خوبه دیگه، حالا چه بهت بخندن چه با هم بخندین، مهم خنده است. دقیقاً. بابا چقدر ادعا من خودهای عصبی پرخا شده ها دیگه بابا چقدر ادعا رفاقت زیادی دخالتهای بیجان داره علاقه های غیر عادی لطفای تمیلی توقعی زیادی کاری های عجیب و جور و واجور کمک های بزرگمونم بازور. الان چه جوریه برنامه؟ الان که میدونم که یه گروه خودت رو داری، بله، که بسیار هم کارها و ترک هایی که با این گروه تولید کردیم فوق العاده است. مرسی. چجوری تشکیل شد؟ چجوری تشکیل شد؟ این از اون قسمت بگو. این گروه خب من از نوجوانی که شروع کردم موسیقی نوشتن آرزومی بود که گروه خودم داشته باشم، که بعداً آبجیز اتفاق افتاد که گروه فقط من نبود، گروه هممون بود. بعداً دیگه الان دیدم که واقعا موقعشه دیگه، اگه این آرزو رو میخوام برآورده کنم که گروه راک خودم رو داشته باشم دیگه الان باید انجام بدم، چون زندگی ابدی نیست. زندگی کوتاه است. بله، و هر چقدر نزدیکتر به آخرش میرسیم بیشتر متوجه میشیم. البته شما هنوز اولش آخرش، اگه الان نزدیک آخرش باشی پس ما رو بعد بیان چال کنیم. بچه‌ها با بیل بیان و شروع کنن کندن. ساسا فکر کنم چیزشونه، اسمتونه؟ نه، ساسا در واقع صفورا صفویه. خب دیگه اسمتون رو دیگه، اسم خودته دیگه، ساسا. ولی برای همین گذاشتم ساسا. خب خیلی خوبه، یعنی هیچ کدوم از اعضای گروه اسمشون که نه خودتی فقط خوبه. ولی بازم برای من مهمه که گروه ثابت داشته باشم، برای اینکه به نظرم یه حس دیگه داره موسیقی و یه اتفاقی میفته وقتی آدم با هم کار میکنه طولانی مدت. چون امروز خیلی وقتا مثلا همش آدم فریلنس، مثلا میاد یه جایی چند تا موزیسین هستن که اینم خیلی باحال و خوبه، ولی وقتی آدم گروه خودشو داره مثل یه چیز دیگه، مثل خوراکه که هی جا میفته و اون ارتباط برقرار میکنن، نزدیک میشن، یکی میشن. اون ارتباطی که بین موزیسینا هست. آخه دیگه وقتی بعد از مدت ها با هم کار بکنن و در کنار هم دیگه باشن، مثل عضو یک خانواده میشن. دقیقاً. و این مثلا در بین هنرمندای پرسابقه یک مسئله خیلی مهمه، یعنی نوازنده هاشون و اعضای تیمشون مثل اعضای خانوادهشون میمونن. بعد مثلا 30 سال با طرف 30 سال با طرف زدن، نه جواب نداد. کسی منتظرته؟ فوت کرد قرض شاید. پس بریم یه سر اتاق فرمان صحبت کنیم. چی بود؟ صفورا چند تا ساز میزنی؟ چند تا ساز، آواز، گیتار و گیتار بیس میتونم بگم و پرکاشن هم میزنم. همین. و کامپیوترم یک ساز شده دیگه. کامپیوتر میتونه قشنگ یه ارکستر داشته باشه. تو میتونی تنظیم کنی با کامپیوتر قشنگ؟ با کامپیوتر همه کار میشه کرد. پس من آهنگ بعدیم رو دیگه بده به صفورا جان و من تنظیم کنن. تو خانواده برخوردشون و حمایتشون یا حمایت نکردنشون چه جوری بوده؟ اصلا چه جوری بود؟ اصلا شما تو ایران خانواده‌تون هنرمند بودن، مادرت پدرت کارشون هنری نه بوده؟ هنری نبود، ولی تو خانواده هم پدری هم مادری بود خیلی هنر، یعنی موسیقی. و پدر بزرگم اجازه نمیدادن که عموام کار کنم موسیقی رو و مثلا پدرم اینا، ولی یکی از عموام بازم کارشو کرد و چیز آهنگساز بودن و کازینام هم کار میکنن با موسیقی و اینا. ولی و بابام هم واقعا اگر اجازه داشتن که اون کاری که میخواستن بکنن هنرپیشه میشدن، برای اینکه واقعا انترتینر بودن. جدی؟ خیلی اصلا همه این
ذوق خوندن و اینا از بابا میاد که مثلا همش میخوند، همیشه در سنتر هر اجرا وسط دقیقاً همیشه در حال آواز و شادی بودن. خوشمشرب بوده. خیلی خوش میگذشت. خیلی خوش میگذشت باشون و اینو میگم اینطوری بود برای اینکه بابای من متاسفانه امروز دمنس دارن، فراموشی، آلزایمر. برای همین یه جورایی اون شخصیتشون داره تغییر میکنه. نه اصلا چی میشن؟ دیزالو میشه. داره از آره دارن میشن یک شخص دیگه. یه شخص دیگه و اینم تجربه خیلی جالبه اتفاقا. ولی برای همین مادر پدر من خیلی وقتی ما دیگه اومدیم سوئد، من 4 سالم بود، خیلی ما رو پشتیبانی کردن. یعنی اون اجازه هایی که خودشون نداشتن، مثلا مادر من واقعا آرزوش این بود که آزادی بده به ما بچه‌ها و خیلی ازشون ممنونم که شاید یه خورده زیادی آزادی دادن بهمون. نه اتفاقا به اندازه هر آدم دیگه‌ای که باید آزاد باشه. آزادی چی؟ آزادی که شما می‌خواستین چی بوده؟ بخونید و برقصید و شاد باشید و کاری که دوست دارین انجام بدید دیگه. و آزادی فکر، آزادی فکر، اندیشه، مهمترین. واسه همین ما همیشه با مام بابامون مشاورمون بودن، ببخشید. و هر وقت می‌خواستیم یه کاری بکنیم با آبجیز، یعنی واقعا آبجیز هم یه بند خانوادگی بود از این نظر. آره دیگه دقیقاً. و مثلا باشون صحبت می‌کردیم، اونا میگفتن نظرشون چیه قبل از اینکه مثلا قدم‌های بزرگی برداریم. برادرم که همیشه از بچگی موسیقی گیتار میزد، اون اصلا الگوی من بود که اصلا شروع کردم به موسیقی. تو بچه آخری هستی؟ بچه آخر هستم. لوسه و خواهرم هم ملودی هم در واقع بیشتر تو طراحی بود، خیلی قشنگ نقاشی میکنه و بعداً کشف کرد که شاعره. یعنی من میگم شاعره برای اینکه واقعا به نظرم هست. خب حتما که هست، ولی الان چیکار میکنه که بالا دیگه کار بازم آهنگ مینویسه. کلا زندگیش رو با همین آهنگ نوشتن و کارهای هنری مربوط به موسیقی اداره میکنه یا بله کلا فریلنس؟ نه توی میدیا کار میکنه و کارهای مختلف میکنه، ولی موسیقی رو خیلی دوست داره ادامه بده و داره راه خودش رو میره و جالبه که ما از هم خیلی یاد گرفتیم. حالا یه جوری موقع شده که یه خورده جداشیم برای اینکه لازم داریم اون عضله هایی که روش کار نکردیم و الان کار کنید روش. دقیقاً. تویی که بینایی ولی نمیبینی، تو که شنوایی نمیشنوی، دست داری اما لمس نمی کنی، دردمو دل داری حتی حس نمی کنی، حرفمو که به فارسی میخونی به انگلیسی و به سوئدی هم میخونی و اسپانیش چه احساسی، یعنی چه فرقی برات میکنه وقتی به فارسی میخونی؟ چقدر سوال جالبی، برای اینکه واقعا آدم شخصیتش عوض میشه. یعنی زبون‌های مختلف، شخصیت‌های مختلف داره. چی حاله؟ آره کاملا. من رفتم اسپانیا احساس کردم خودم رو پیدا کردم، یعنی اون چیزی که نزدیک، مثلا نمیدونم خودم کیه، ولی اون چیزی که نزدیکتر به اون چیزی که فکر می‌کنم خودم، راحت‌تر بودی با اون شخصیتی که توی اسپانیایی یه اتفاق افتاد. خب تو چرا حالا اینقدر اسپانیایی رو خوب می‌خونی و چرا؟ خب برای همین دیگه شاید، برای اینکه یه جوری احساس می‌کنم که اسپانیایی بودی؟ ببین وقتی آدم آخرین بچه است، خیلی آدم همش حواسش هست به بزرگان، یعنی همش چی درسته چی اشتباهه. بعد چون رابطه خانوادهمون خوب بوده خدا رو شکر، برای همین من دوست داشتم مثل اونا باشم و به اونا رو به عنوان الگو ببینم. اینجوری آدم خودش رو پیدا نمیکنه راحت، متوجه این، چون اون راه هی پیش میره. بعد من رفتم اسپانیا، اولین بار بود که تنها جدا شدم از خانواده، رفتم یه زبون جدیدیه، اصلا آدمای جدید. اینجا من فکر کنم یه قسمت از خودم رو پیدا کردم، چون هیچ وصل نبود به کسی.
اولین بار بود که در واقع به صورت مستقل و تنها داشتی زندگی خودت رو بدون الگو گرفتن از بزرگترها و خانواده و اطرافیان پیش می‌بردی. برای همین احساس پس این عشقت به ایران چجوری؟ چون عاشقانه تو ایران رو دوست داری و علیرغم اینکه میگم زبانی هم نبوده که بهش تسلط داشته باشی، از زمانی که من یادمه تو همیشه سعی کردی که ایرانی بودن، صدای زنها بودن، مشکلات رو توی موسیقی بهش پرداختن، اینا دغدغه‌هات بوده و میخوام ببینم پس از کجا اومده با این تفاوت فرهنگ‌هایی که داری توی ذهنت؟ خب من به هر حال یه قسمت از من ایرانیه دیگه و از واقعا اینطور هست. یعنی من وقتی ایرانی‌ها رو می‌بینم بیرون تو مترو انقدر دوست دارمشون و یعنی دوست دارم برم با همه سلام کنم و بگم دوستت دارم، ولی خب نمی‌کنم چون همین جوریش عجیبه هم، حالا دیگه عجیب‌ترم نشه. یعنی این عشق واقعا دارم و عشق به این که به پیشرفت فرهنگمون، عشق به کشورمون که متاسفانه در دست خودمون نیست و اصلا ولی از یه طرفم میدونم که مثلا من اگه ایران بودم اصلا احتمالا اصلا نمیتونم یه قسمت از اون جامعه باشم چون انقدر دورم، به خاطر اینکه سوئدی هم هستم. به اضافه اینکه اگر اونجا بودی که قطعا هیچ کدوم از این کارهایی که الان داری انجام میدی و میدادی قبلا رو نمیتونستی انجام بدی. دقیقاً. و این اتفاقی که افتاده تو ایران و روی زندگی هممون انقدر تاثیر میذاره، من فکر کنم که وقتی که اتفاقی که افتاد با مهسا واقعا این یه جورایی دوباره روشن کرد خیلی چیزها رو. یعنی من مثلا دیدم که هر قدمی که من برداشتم تو موسیقی واقعا ربط داشته به اتفاقات. یعنی فقط شعر نبوده، واقعیتی بوده که بر اصلا هر قدمی که من برداشتم موسیقی نوشته شده. هر انتخابی که کردم مثلا یعنی واقعا یه جوری وصل بوده به این که ما چی جوری آزاد شیم. یعنی واقعا راه آزادی و دیگه این خیلی خیلی تکونم داد یعنی وقتی فهمیدم که یعنی اینقدر برام واضح شد، چون میدونیم قبلا فقط اینطوری بود. یعنی من از بچگی بزرگ شدم و همیشه هممون تلاش کردیم که همه ایرانی‌ها به مدل خودشون دارن تلاش میکنن که یه جوری به آزادی برسیم. درسته. و این اتفاقی که افتاد یه جوری فکر کنم دوباره آدم بیدار شد بیدار کرد خیلی از کسایی رو که ناامید شده بودن، فراموش شده بودن، دقیقاً مسیر دیگه ای رو داشتن، نگاه دیگه ای رو داشتن، تکون داد و بیدار کرد. خب حالا امشب ما باید حتما اجرای فوق‌العاده‌ای تو رو از کارهای جدیدت بشنویم و حال کنیم، ولی قبلش ما یه بازی جدید داریم با مهمونا که متاسفانه باید حتما باید انجامش بدی و بازی بایدی چیز دیگه. آره همراه ما باشید. خب آماده ای صفورا جان؟ نه چطور آماده نیستی؟ ببینی الان خیلی راحت، خیلی مشخصه، خیلی خوشگله. ببین ما یه معما داریم اونجا به صورت علامت سوال می‌بینیم. اون جواب اون زیر نوشته شده. این 4 تا هم سرنخه به صورت ایموجی. اوکی. خب این دونه دونه اینا رو باز می‌کنیم. حدس می‌زنی اگر نتونستی 4 ستاره اول رو از دست میدی، میری 3 ستاره میشه که خیلی مهمه. میدونی این تعداد این ستاره واقعا مهمه. صدفان گروهبان دیگه نمیدونم استوار و سرهنگ اینا خیلی مهمه. حالا ولی تو این دفعه حدس بزن بدون اینکه چیزی بده. بذار چیه؟ ضرب المثل؟ نه دیگه نه. مثلا تو حدس بزن. ما هیچ چی حدس بزنم؟ جوابش حدس بزنم؟ من حدس بزنم یا صفورا؟ نه تو اول. چون صفورا ممکنه یه ایده‌ای داشته باشه. گوگوش؟ نه تو حدس بزن. حدس بزنم که یه چیزی رو بگو، یه چیزی که فکر می‌کنی جوابه. چیه فکر می‌کنی یا فکر می‌کنی جواب چیه؟ لازم نیست آدم باشه، فرد باشه، هنرمند باشه. میتونی بگی مثلا چه می‌دونم لپتاپ. اوکی. حدس. خب گیتار بیس. خیلی اصلا جفتتون واقعا هیچی نمی‌دونید. لطفاً باز کنید. خب جعبه اول رو و اون شماره 1 رو لطفاً باز کنید. خب موسیقی یعنی به موسیقی ربط داره. به موسیقی ربط. خب این الان احتمالاً اسمش یعنی اسم آهنگه دیگه. خب بالاخره بعد یه چیزی بگی دیگه. نمیتونم به موسیقی ربط داره. حالا میتونه ساز باشه. ولش کن برو بعدی نمیفهمیم. دومی رو باز کنید. خب دومی. اوکی. بچه‌ها شما هم حدس بزنید.
4 تا ستاره رو از دست دادی. آره دیگه من گفتم خب نمیذاره. وایسا چیه این الان دو موسیقی الان داره میدوه داره میره کجا میره؟ سفورا داره میدوه کنسرت چون دیر شده. فکر نمی‌کنم در رابطه با خاطرات آدم آها اوکی. داره میدوه داره میره چیکار داره میکنه؟ داره میدوه دیگه. خیلی تلاش میکنه. دویدم و دویدم. ولی نفهمیدین هنوز همین این آهنگ است دویدم و دویدم. نه دویدم نیست. تو چه فکر می‌کنی؟ فکر می‌کنی آهنگ فکر می‌کنی خواننده است؟ اسم آهنگ نه دیگه به هر حال شاید اسم آهنگ پس. خب اسم آهنگ تا حالا درست گفت. اسم آهنگه. اسم آهنگه. دویدم و دویدم. شماره 3 هم اگه باز بکنیم شاید بتونین حدس بزنین ولی نپندارم. اینطور که من می‌بینم. دویدم تا به خورشید. این علامت چیه؟ خورشید که بیدار نه. اجازه؟ اونجوری که اونجا نوشته بود نه دیگه نمیشه. خب اون چیه؟ آهنگ نه وایسا بذار نه آخه من فکر کنم چهارم باز کنی کسی نفهمه. یه جوری میدونم. چی؟ یه آهنگه؟ آره. بخونم؟ بخون. Ain't no sunshine when she's gone. خیلی امیدوار میتونست باشه شاید برنامه انگلیسی بود. میتونست باشه. اگه برنامه رو تو آمریکا در حال ضبط کردن بودیم و من هم جیمی کیمل بودم درست بود ولی متاسفانه خب پس ما میکنم چهارمی رو هم باز کنیم که مطمئنم کسی جواب نمیده. اون علامت خورشیده که میفهمیم. خب خورشید چی؟ خب اون چیه؟ اونم که هواپیماست. خب الان سفر خورشید سفر کردم که از یادم نه این نیستم. سفر توش داره کلمه سفر توش داره امتیاز به سینا. اگر یه روز سینون آفرین اگر یه روز بری سفر بابا این چقدر سخت بود خیلی دیگه خب گفتم سختش کنیم دیگه یادم باشه همیشه اینجوری کنم اگر آره دیگه موسیقی اگه یه روز بری سفر خب پس باختی مجبوری باختم تازه برد تو باختی. آها راست میگی تو برد جایزه بهش بده اشکال نداره. سینا جان نمیدونم چه جوری نه جایزه بهت میدیم برو اول اجرات انجام بده اول اجرا رو انجام بدین بعد بیا بالا آره جایزه رو بالا تقدیم حضورتون میکنیم یک لوح تقدیر هست به همراه 3 سکه بهار آزادی همراه ما باشید و اجرای فوق العاده سفر با هم. خیلی ممنون سفر خیلی ممنون بچه‌ها. از پسش برمیام
صفورای عزیز خیلی اجرای خوبی بود. خیلی. دمت گرم صفورا جان، امیدوارم که همیشه موفق باشی. به پایان برنامه این هفته رسیدیم. امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگر آنلاین می‌خواید برنامه رو تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا برنامه رو به صورت آنلاین میذاره. این کانال یوتیوب ما هم پشت صحنه ها و ویدیوهای دیگه میذاره که مطمئنم پشیمون نخواهید شد اگر بیاید اینجا و یعنی جبران میکنیم شما چون بیا مشتری میشی. و پست مربوط به برنامه ما هفته پیش اینو توضیح بدم. جالب بود، با مزه بود. آره من کامنت های دوستان رو میشه استوری کرد. الان جدیدن آپشن جدید اینستاگرام شما میتونید کامنت ها رو استوری کنید رو همون پستی که هست و ما این کارو میکنیم و جواب دوستان اگه سوالی باشه حتما خواهیم داد. یه سری از دوستان هفته پیش پرسیده بودن چرا انقدر تو حرف مهمون میپری؟ قسم میخورم که من ادب و نزاکت این رو دارم که تو حرف مهمون نپرم. بعضی مهمون ها خودشون صحبت میکنن قبل از برنامه و میخوان راحت تر باشن موقعی که دارن صحبت میکنن، موضوعات یادشون نمیاد، با زبانشون با زبان فارسی راحت نیستن. برای همین من سعی میکنم با سوالای پشت سر هم پرسیدن و موضوعات رو به هم ربط دادن این خلأ رو جبران بکنم، وگرنه مهمون بود منم اینجا هستم که بپرم وسط. بله شادی جان، من به هر حال شادی جانم نقش پریدن وسط حرف مهمون رو تلاشش رو میکنه خوب ایجاد بکنه این فضا رو، ولی نمیتونه آره. ولی کلا هدف اینه، مهمونم بوده زیاد که نشستن صحبت کردن و بدون مشکل ما وسط حرفشون هم نپریدیم. مطمئن باشید که از بیشوری بنده نیست، دلیل داره و امیدوارم که این بیشوری رو تو کامنت هایی که این هفته میخواین زیر پست بذارید حتما لحاظ نکنید و موضوعات دیگر رو بهش بپردازید. موضوعات دیگه. دمتون گرم.